سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم حال دلتون خوش باشه و همیشه در زندگیتون سعی کنید آروم بمونید. آرامش نشان قدرت هست و سکوت و آرامش انسان رو آزاد میکنه، حتی در سخت‌ترین شرایط. پس سعی کنید تحت هر شرایطی آرامشتون رو حفظ کنید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، احساسی، فرزند، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما راهنمایی میکنن. خیز و در کاسه زر آب طربناک انداز، پیشتر زان که شود کاسه سر خاک انداز. عاقبت منزل ما وادی خاموشان است، حالیا قلقله در گنبد افلاک انداز. چشم آلوده نظر از رخ جانان دور است، بر رخ او نظر از آینه پاک انداز. به سر سبز تو ای سرو که گر خاک شوم، ناز از سر بنه و سایه بر این خاک انداز. دل ما را که زمار سر زلف تو بخست، از لب خود به شفاخانه تریاک انداز. ملک این مزرعه دانی که ثباتی ندهد، آتشی از جگر جام در املاک انداز. غسل در اشک زدم که اهل طریقت گویند، پاک شو اول و پس دیده بر آن پاک انداز. یا رب آن زاهد خودبین که به جز عیب ندید، دود آهیش در آینه ادراک انداز. چون گل از نکهت او جامه قبا کن حافظ، وین قبا در ره آن قامت چالاک انداز. در این غزل حافظ به مخاطبش میگه که بلند شو و در کاسه زرین می بریز. قبل از اون که از این دنیا بری و جمجمت پر از خاک بشه این کار رو انجام بده. وقتی میدونیم عاقبت همه ما مرگ هست، الان که زنده ایم باید در آسمان غوغا بپا کنیم. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه اون چیزی که در طلبش هستید شرایط خاصی رو نیاز داره که فعلا اون شرایط برای شما مهیا نیست. اول از هر چیز باید مقدمات این خواسته رو فراهم بکنید و بعد در پی اون تلاش بکنید. حافظ میگه مرگ یک واقعیت هست و ما در هر مرحله از زندگی که میگذرونیم یک گام به مرگ نزدیکتر میشیم و چه بهتر که قبل از اینکه اجل به سراغ ما بیاد در راه خیر قدم بگذاریم. دویدن به دنبال مال دنیا تا کی؟ بهتره کمی هم به فکر عاقبتمون باشیم. نام نیک و کردار نیک تنها یادگارهایی هستند که از انسان باقی میمونه. حافظ میگه گاهی وقتها در کارهاتون یک مقداری غفلت میکنید، باری به هر جهت عمل میکنید و برای انجام ندادن کارها بهونه میارید، وقت رو هدر میدید، در حالی که باید تلاش بکنید و فرصتها رو از دست ندید. نیتی که دارید نیت خوبی هست، اما همونطور که گفته شد شرایط در حال حاضر براتون مهیا نیست. با کمی صبر و مراقبت، هوشیاری میتونید اقدامات رو انجام بدید و به مرحله اجرا برسونید. تلاش بکنید برای رسیدن به خواستتون. اگر هم نیتتون نیت احساسی بوده، حافظ میگه عاشق و دلباخته هستید و برای رسیدن به معشوقتون عجله و شتاب دارید، بیقرار هستید، در حالی که خودتون هم میدونید برای اجرای این نیت هنوز زمان زود هست. اما بدونید که اون شخص هم بی تمایل به شما نیست، پس بهتر ناامید نشید و با صبوری در انتظار روز وصل باشید. بیتابی و بیقراری شما کاری از پیش نمیبره.
اگر ما انسان ها برای هر کاری پریشان باشیم، عجله داشته باشیم، این باعث میشه که واقع گرایی، واقع بینی رو کنار بذاریم و فقط به فکر رسیدن به هدفمون باشیم. اصلا به آخر و عاقبت اون کار فکر نمی کنیم. بهتره روز و شبتون رو با فکرهای پوچ سپری نکنید. نیتی که دارید فراز و نشیب‌ها و سختی‌های زیادی داره. بهتره هوشمندانه عمل بکنید. بهترین راه رو انتخاب بکنید تا در زمان درست به اون چیزی که میخواید برسید. دوستان، در این غزل حافظ بهتون توصیه میکنه که در مورد خصوصیات اخلاقیتون یک مقداری تجدید نظر بکنید. از حسد، بخل، ترس و شک دوری بکنید. چون همه این خصوصیات اخلاقی باعث میشه که شما رو به یک فرد دیگه تبدیل بکنه و باعث میشه اولا داشته هاتون رو نبینید، دائما در حسرت داشته های دیگران باشید، قدر داشته هاتون رو ندونید و ترس و شک هم باعث میشه که نتونید خیلی تصمیمات درستی بگیرید و اقدام بکنید. جلوی پیشرفت شما رو میگیره. اگر نیت خرید و فروش داشتید دوستان، خرید براتون سود داره، اما برای فروش بهتر دست نگه دارید. در مورد تغییر شغل یا تغییر مکان هم باید بگم در حال حاضر موقعیت مناسبی رو انتخاب نکردید و بهتره این تصمیم رو به زمان بهتری موکول بکنید. دوستانی هم که برای بیمارشون نیت داشتن باید بگم به امید خدا رفته رفته بهبودی براشون حاصل میشه، اما نیاز به مراقبت بیشتری داره بیمارتون. بهتره یک مقدار رسیدگی بیشتری نسبت به ایشون داشته باشید. در انتهای این غزل هم حافظ میگه زندگی مثل یک هدیه میمونه که از طرف خداوند به شما داده شده برای رسیدن به آرزوهاتون. تلاش بکنید که از اون نهایت استفاده رو ببرید تا روزی که از دنیا میرید به خاطر از دست دادن فرصتهاتون پشیمون نباشید. مال دنیا و ثروت دنیا اونقدرها ارزش نداره، پس حرص مال دنیا رو از دلتون بیرون بکنید و سعی کنید هدف اصلی زندگیتون شاد زیستن باشه. سعی کنید دم از غم و غصه نزنید و با ناامیدی زندگیتون رو پیش نبرید. برای موفقیت اول غم و غصه رو از خودتون دور بکنید و برای چیزی که ماندنی نیست غصه نخورید. بدبینی ها رو دور بریزید، دلتون رو مثل آینه صاف بکنید و به خدا توکل داشته باشید. مطمئن باشید که بهترین ها در انتظارتون هست و براتون رقم میخوره. از صمیم قلب سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. بودن شما، خوندن پیام هاتون و حضورتون در این مسیر برای من نه تنها دلگرم کننده است، بلکه یادآور اینه که هنوز هم میشه با واژه ها، با تأمل و با گفتگو نوری انداخت بر تاریکی های ذهن و دل. یادتون باشه هر بار که برای یادگیری، آرامش یا حتی یک لحظه مکث در میان روزمرگی هاتون وقت میذارید، در واقع دارید به خودتون احترام میذارید. این یعنی شما در مسیر رشد هستید و این بسیار ارزشمنده. اگر این ویدیو براتون مفید یا الهام بخش بود، حتما به ویدیوهای دیگه کانال هم یه نگاهی بندازید. شاید پاسخ سوالی که مدت‌ها در دلتون دارید در یکی از این ویدیوها پنهون شده باشه. با من همراه بمونید، چون این مسیر آگاهی و آرامشه و قرار هر بار عمیق‌تر این راه رو طی کنیم. تا دیدار بعدی، برکت، آگاهی و آرامش در وجودتون جاری باد.